خبرنگار توی کنفرانس مطبوعاتی از بیتلز پرسید چی شد که شما یک شبه به این موفقیت و شهرت چشمگیر دست پیدا کردید؟ و اونا هم بعد از یک مکث طولانی خندیدن و جواب دادن اگه این موفقیت یک شبه باشه پس ما 4 نفر برای همین یک شب سالها تلاش کردیم. داستان ما از لیورپول انگلستان شروع میشه. زمانی که بیشتر اروپا درگیر جریان‌های بعد جنگ و عقاید قرون وسطایی بودن و جوان‌ها از هر تغییری مخصوصا در زمینه هنر و موسیقی استقبال می‌کردند. از موسیقی سنت شکن راک اند رول گرفته تا اعتراضات مختلف بر علیه عقاید قدیمی و خواستار تغییر شدن و رفتارهای آزادانه تو کافه‌ها و کلاب‌های مختلف. و دقیقاً توی همین دوران بود که یک نوجوان عشق موسیقی که شعرهای قشنگی هم می‌نوشت تصمیم گرفت که عضوی از این جریان باشه. جان لنون نوجوان موسیقی راک اند رول رو حتی به کلیساها هم برده بود و تحت عنوان گروهی که تشکیل داده بود به نام د کواریمن توی کلاب‌های مختلف گیتار میزد و شعرهای خودش رو میخوند. جان نظر خیلی از جوانهایی که اونجا رفت آمد میکردن و به خودش جلب کرده بود که یکی از اونا پول مکارتنی بود که از قضا اونم گیتار میزد و آکادمیک هم آموزش دیده بود و شعر هم میگفت. جان لنون و پول مکارتنی یک روز مستقیما با هم ملاقات کردن و دست رفاقت و همکاری دادن. پول بعد عضویت توی گروه برای بهبودش خیلی تلاش کرد. اون دوستش جورج هریسون رو که یک خوره گیتار به شدت تاثیر گرفته از الویس پریسلی اسطوره‌ای بود رو هم به عنوان گیتاریست به گروه اضافه کرد و احساس کمبود یک درامر هم پیت بست رو سر راه اونا قرار داد. که با اینکه چهرش از نظر مردم بست بود اما حقیقتا درام زدنش اونقدری بست نبود. اونا بعد از مدتی اسم گروهشون رو هم از د کواریمن به سیلور بیتلز و بعدها بیتلز که ترکیبی از بیتس و سوسک‌ها به انگلیسی بود تغییر دادن که این تغییر به خاطر تأثیر از گروه پرطرفدار اون زمان یعنی کریکتس یا جیرجیرک ها بود. بیتلز توی مسابقات و فستیوال‌های مختلف شرکت می‌کردن، توی خیابونا می‌نواختن و توی کلاب‌ها و کاباره‌های مختلف لیورپول تمام تلاششون رو می‌کردن که شاید طرفدارای خودشون اونا رو ببینن. اما انگلستان انگار سخت آرزوهای اونا نبود و این شد که تصمیم گرفتن به هامبورگ آلمان برن. اونجا چه کافه ایندیرا مشغول اجراهای شبانه شدن. اما آلمان هم انگار سرزمین شانسشون نبود. بعد مدتی کافه به خاطر شکایت همسایه‌ها از سر و صدا بسته شد. هیت و پال به خاطر آتیش زدن یک کاندوم توی هتلشون دستگیر شدن. کاندوم آخه؟ و بیتلزی که به اجرا کردن توی ایستگاه قطار ادامه میداد، پلیس آلمان رو عصبانی کرد و اونها ازشون خواستن که فوراً به انگلستان برگردن. با اینکه آلمان همونا رو ناامید کرده بود، بیتلز به اجرا کردن توی هر جایی که میتونست قبل برگشت به انگلستان ادامه داد. که برایان اپستاین، یک کارآفرین موفق و تهیه کننده موسیقی و صاحب یک فروشگاه بزرگ موسیقی، کسی که بعدها اعضای گروه اون رو 5مین عضو بیتلز خطاب می‌کردن، اجرای اونها رو دید و تصمیم گرفت روشون سرمایه گذاری کنه و باهاشون قرارداد ببنده. و داستان بیتلز بعد از سالها تلاش تازه از اینجا شروع شد.